أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا كل شيء خلقناه بقدر. سبحانه وتعالى. وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر. الله. ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر. وكل شيء فعلوه في الزبر. وكل صغير وكبير مستطر. إن المتقين في جنات ونهر. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم إن المتقين في جنات ونهر. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. أحسنت. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان. أحسنت. ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. صدق الله العظيم. الله الله الله. ما شاء الله ما شاء الله. قرصت أمر الله جاني كلكني بسیار عالی تلاوت کردن ماشاءالله تعالی. به عمر کمش سال متمکن بودن. تجوید اساس است. همه چیز کردم مقدمتر
باید تجوید مراعات شود. این کل شیء، این تنوین از بعدش چی آمده؟ خا. اینجا اظهار میشه الا یک قاری از قرای اشعره که امام ابی جعفر مدنی هست در خا و در غین اخفا میکنه، بغیر از کلمه یکن غنیا او فسینغضون منخنقا. این مستثناست. دیگر جایی که خا و غین باشه ابو جعفر مدنی اخفا میکنه. مثل جرواری این کل شیء خلقناه بقدر. اما دیگه قرآن و امام بما فی حفظ و عاصم که ما قراتش را میخوانیم در اینجا اظهار میکنم. اظهار به این معنی که نون را از مخرجش بدون مکث، این کل شیء خلقناه بقدر زود میگذاریم. و دیگه در کلمه فی مقعد، اینجا یا حرف مد هست ساکن است ما قبلش کسره، دو حرکت. وقتی که دو حرکت، خود دو حرکت را چه رقم بفهمیم؟ یعنی دو کسره را که یک جای کنیم، فی را که یک جای کنیم چی میشه؟ فی. عزیز یاد نمیشه به خاطر که او طرفش چنانچه که سلیمان جمزوری رحمت الله علیه میفرماید بل ای حرف غیر همز او سکون جاء بعد مد فالطبیعیه یکون. هر حرفی که بغیر از همزه و سکون بعد از حرف مد به مد چی می باشه؟ طبیعی دو حرکت. فی مقعد صدق، دو حرکت بس. اما یک موضوع بسیار مهم عزیزایی که قرای کبار را میشنوند که اونها با قرائات آشنایی دارند، مثل که قاری صاحب املا جان از شیخ عبدالباسط عبدالصمد شنیده است فی مقعد صدق عند ملیک مقتدر الرحمن. در بین قراء از طریق شاطبیه کسایی که بسمله داره و بسمله بین سورتین بسنت قالون رجال کسایی نموها عاصم که راویش حفظ است دریتن ابن کثیر، اینها بسم الله داره. یعنی وقتی که تمام میکنن سوره را میگن بسم الله الرحمن الرحیم. الرحمن اینجا سی وجه داریم که به کل معلوم است از باب و ذکر فإن الذکر تنفع المؤمنین. وقتی که سوره را با سوره وصل میکنیم چهار وجه هست، یکیش ممنوست. سی وجه ما کدام از کسایی که بسم الله داره. ما روایت حفظ را میخوانیم، حفظ چی داره؟ بسم الله داره در وصل سورتین. میگه که فی مقعد صدق عند ملیک مقتدر، وقف میکنه بسم الله الرحمن الرحیم، نفس میگیری الرحمن. یک وجه. وجه دوم ما فی مقعد صدق عند ملیک مقتدر، وقف میکنیم نفس میگیریم میگیم بسم الله الرحمن الرحیم الرحمن. دو وجه. وجه سیوم ما فی مقعد صدق عند ملیک مقتدر بسم الله الرحمن الرحیم الرحمن. چند وجه شد؟ وجه چهارم ما که ممنوع است فی مقعد صدق عند ملیک مقتدر بسم الله الرحمن الرحیم، وقف بکنم این ممنوع است. چرا؟ علماء میگه جعل البسمله لاول سوره وليس لاخرها. بسم الله الرحمن الرحیم بر اول سوره است نه بر اخیرش. اینو متوجه باشیم. اما در سر سورت چهار وجه کلش جایز است. عقلا که ما حساب بکنم چهار وجه میشه. وصل جمعی، وصل جمعی یعنی کلش وصل میکنیم. فصل جمعی یعنی کلش وقف میکنیم، نفس میگیریم. وصل الاول بالثاني اعوذ بالله رکت بسم الله میخوانم، وقف میکنم، فاتحه مثلا میخوانم. على العكسش فصل الاول عن الثاني ووصل الثاني بالثالث. باش گیرم براتون بگویم که بفهمیم یعنی جلسه ما با خاطر زمین سگما در چهار وجه را براتون در وسط سوره گفتم. یکیش چی بود؟ اما چهار وجه در اول سوره کدام است؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله. وصل جمعی بود. صحیح شد؟ فصل جمعی که آسان شود. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم نفس، بسم الله الرحمن الرحیم نفس، الحمد لله رب العالمین. این چی شد؟ فصل جمعی شد. وصل الاول بالثاني وفصل الثالث. وصل اول بدهم اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم نفس، الحمد لله رب العالمین. عکسش وجه چهارم فصل الاول عن الثاني اعوذ بالله من الشیطان الرجیم نفس، بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمین. این چهار وجه جایز است. اما در وصل سورتین اونم سه وجه است. یک وجهش ممنوع است به خاطر اینکه بسم الله بر خاطر اول سوره است نه آخر سوره. ابن عباس
رضی الله تعالی عنه میگه که میگه ما نمیدانستیم که چه وقت سوره تمام میشه تا که بسم الله الرحمن الرحیم نازل میشه. یعنی وقتی که بسم الله نازل میشد معلوم میشد که سوره دیگر تمام شد. اما سوره که جریان داشت وقتی که وحی میامد قرآن نازل میشد برای قلب رسول الله صلی الله علیه و سلم، دیگه رسول الله میگفت کتاب وحی را کسایی که وحی نوشتن میگفت که ضع هذه الآية في مكان فلان في سورة كذا بعد آيات كذا، یعنی آیت را پشت سر فلان آیت در فلان سوره بگذاری تا که بسم الله نازل میشد. دیگه به می خاطر بسم الله الرحمن الرحیم به نزد کوفیین جزئی از سوره مبارکه فاتحه، یک آیت سوره مبارکه فاتحه است و از کل سورت ها، به خاطری که رسما ثابت هست ما عدا سوره چی؟ توبه. فهمیده شد؟ ولا بد میگم شاطبی میگه ولا بد منها فی ابتدای که سورتا سواها، ناچاری است که در اول سورت باید بسم الله بگی. وقتی که سوره را شروع میکنی بدون بسم الله شروع نکن سوره را. سواها بغیر سوره توبه. و فی الاجزاء خیر من تلا، در وسط سوره ولو که سوره توبه باشه قاری اختیار داره، دلش میخوانه و دلش نمیخوانه. اما یک نکته بسیار مهم، وقتی که ما استعاذه را در وسط سوره وصل میکنیم به جای وصلش نکنیم که صفات الله باشه. مثلا بگوییم که اعوذ بالله من الشیطان الرجیم الیه یرد علم الساعه. شیطان الرجیم باز الیه یعنی امورات آخرت به او باز میگرده. استغفر الله. امورات آخرت به کی باز میگرده؟ به الله. اینجا ادبا باید متوجه باشیم. میا بسم الله رو وصل میکنیم در وسط سورت میگیم که بسم الله الرحمن الرحیم الشیطان یعدکم الفقر. صحیح نیست. چرا که اونجا گفتم که بسم الله الرحمن الرحیم اون طرف نمیگم که واسطش کنم از شیطان. این رو باید متوجه باشیم. یعنی نفس بگیریم باید از او باز تا که وهم نشوه که این معنا به او رحم پیدا بکنه. این کلش به فهم و معنی قرآن کریم رحم داره که قاری باید با معنی قرآن کریم از عمق آشنایی داشته باشه. نکته که من میخواستم سر صحبت بکنم که وقتی که ما قرآن عزیز را میشنیم، قرآن کبار را باز کورکورانه تقلید نشود. یعنی ماشاءالله بسیار زیبا درست شده، ایسان خارجی بسیار زیبا تلاوت کردن. این کلام متوجه به قرآن عزیز ماست که فعلا کورکورانه تقلید میکنن بدون علم. الله منع کرده ولا تقف ما ليس لك به علم، در چیزی که علم نداری داخل نشو. کسی که از توشک خود یا لحاف خود پایش را دراز میکنه اضافه تر، صاحب فن که پیداش بازو رو برش قطع هم میکنه. اما تو یک شعر هست و سری شعرش فراموشم شده است که کوشش بکنه که همیش تکن علی حدک، چون حدت باش، از حدت پای درازی نکن که با صاحب فن که گیرت کرد با چی میکنن؟ یعنی رسوایی منتظرت میباشه. به او خاطر قرآن کریم کسی یک امانت از علم عظیم ای به تلقی و مشافهه گرفته میشن. یعنی ساتیری نیستی تو براتون بگویم که علم قرائات از اهلش گرفته میشود. رسول الله امر کرد گفت خود القرآن عن فلان عبدالله ابن عباس، عبدالله ابن مسعود، ابی ابن کعب، علی ابن ابی طالب رضوان الله تعالی علیهم اجمعین. گفت که از فلان بگی، اینا متخصص بودن. فهمیده شد؟ ابی ابن کعب را گفت که گفت الله امرنی ان اقرا علیک، گفت مرا الله امر کرده که بالای تو بخوانم. گفت او برش میگه که الله سمانی، گفت الله نام مرا برات گرفت، گفت نه. گریه کرد، زیاد گریه کرد. سوره نساء را خواند وقتی که این آیت رسید که فکیف اذا جئنا من كل امه بشهید و جئنا بك على هؤلاء شهیدا. اینجا که رسید گفت فاذا عیناه تذرفان، چشمای مبارک رسول الله صلی الله علیه و سلم از آب دیده پر شد. گفت حسبک. دیگه این تو مردم بودن و اخلاص داشتن به کتاب الله سبحانه و تعالی. دیگه وقتی که ما قرائات را میخوانیم این هر کدامش به خود سند داره. یکی از ممیزات امت رسول الله صلی الله علیه و سلم اینمی سند هست. اگر سند نمی بوده که هر کس که هر چیز دلش میخواد همون گفته میرفت. نه، در فضای قرائات برای کسی که پایش را از حد بیرون میکنه باید پیش روش گرفته شود. قرآن کریم به خود نظام داره، به خود اصول داره. قرائات
هر روایتی را که میخوانیم باید ملتزم به آداب و اصول هر امام باشیم. اینا بسم الله الرحمن الرحیم را کی نمیخواند در واسط سورتین؟ حمزه نمیخواند. یکی امام حمزه کوفی قرائات قرآن کریم کلش به نزدش مثل یک سوره است. فقط در سوره مبارکه فاتحه اگر بسم الله گفت دیگه کلش وصل میکنه. ولا الضالین الف لام میم فانصرنا علی القوم الکافرین الف لام میم لعلکم تفلحون یا ایها الناس. اینجا عند ملیک مقتدر الرحمن کل قرآن کریم به نزد امام حمزه مثل یک سوره است. امام ورش از نافع که اینا خواندن قرائتش گفت خلق الانسان نقل کردن نه ماشاءالله بسیار عالی. ورش هشام و همچنین ابن عمر در کل بگیریم و ابو عمرو بصری اینها سی وجه دارن. هم وصل میکنن بدون بسم الله، هم سکت دارن عند ملیک مقتدر الرحمن و هم بسم الله دارن. و فيها خلاف جیده واضح. طلع مشکلین بگن اختلافشان در بسم الله واضح در هست. دیگه هدف از این نکاتی که خدمت شما عرض میکنم این به خاطر از این است که جامعه قرآنی ما رشد بکنه. باید قاری ما جاهل نباشه به علوم قرائات. با علوم اگر قرائات را کلش نمیدانه اقلا نمو یک روایت را خود اصولش را برد باشه. روایت حفص عاصم چی داره چی نداره فهمیده شد. دیگه کوشش بکنیم که با اصول ملتزم باشیم. وليلزم الوقار والتأدب عند الشيوخ إن يريد أن ينجب. ابن جزری میگه که قاری باید وقار و ادب و احترام را در مقابل مشایخ و طبعا در نقطه اول کلام الله عظمت الله را در نظر بگیره که کلام رب العالمین هست. اصول از را باید مراعات بکنه. بسیار با احتیاط پیش بریم در قرائت. و هیچ کسی را براتون میگم دعوایی را نکنه که من قاری هستم. نه خیر، بگوید که قاری کوشش میکنم که قاری شو. دیگه این از ذهن ما بکشیم که فلان ولا رسید. نه خیر. اگر کسی در دلش یعنی در قلبش یه وسوسه آمد که خلاص ماشاءالله نه خیر. که باید پناه بریم به الله سبحانه و تعالی از شر شیطان رانده شده. فاذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشیطان الرجیم. بعض علماء استدلال میکنن میگه اذا قرأت ای اذا انتهیت من القراءه اذا قرأت القرآن که خلاص کردی فاستعذ. میگه تلاوت خلاص کردی نشه که شیطان بگه که چی یک زیبا تلاوت کردی در دلت اینا میجاست که باز بگه که اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. ولی در اصل همون در شروع قول جمهور علما است که فاذا قرأت ای اذا اردت قراءة القرآن الكریم. چنانچه امام شاطبی میگه که در باب استعاذه اذا ما اردت الدهر تقرأ فاستعذ جهارا من الشیطان بالله مسجلا. هر وقت هر زمان هر برهه هر وقتی که از هر جای قرآن اراده تلاوت قرآن کریم را کردی بو که اعوذ بالله من الشیطان الرجیم على ما اتى في النحل یسرا. آنچه که در سوره نحل آمده آسان است اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. اما مطلبش اونجا آمده نکن نبود که اذا قرأت آمده نه میگه او آسان است یسرا. و این تزید لربک تنزیها فلست مجهلا. اگر یک چیزی تو زیاد میکنی تقدیسا و تنزیها بر رب العالمین بگویی که اعوذ بالله السمیع العلیم من الشیطان الرجیم فلست مجهلا. باز تو منسوب به جهل نیستی به خاطری که تو تقدیس و تنزیه بر پروردگار کرده ای با او اساس. بارک الله فیکم و فی افواهکم. ما شاء الله.